سال 88 سال خیلی پرکاری بود برای خدایان هندی. سالی بود که مردم با گریه و بغض تمام داراییشون رو تقدیم خدایان هندی می‌کردن تا شهر رو از شر یک شیطان در امان نگه داره. دهه 80 دهه بدنامی بود توی ایالت تامیلنادو در هند، اما طبق روال همیشگی این چنل از اونجایی که تقریباً 90% یا شاید بیشتر از کیس‌هایی که بررسی می‌کنیم مربوط به کشورهای اروپایی، آمریکا یا کانادا هستن و خیلی به کشورهای داخل آسیا سر نمیزنیم، میریم اون کشور رو، اون ایالت رو، محیط و فضا رو با هم بررسی می‌کنیم. یادتون باشه اگر تازه وارد چنل من شدید و این اولین ویدیویی هست که دارید میبینید، سابسکرایب کنید و به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. لایک کردن و کامنت گذاشتنتون هم کمک خیلی بزرگیه به من. خب گفتیم تامیلنادو یک ایالت دیگه. داخل این ایالت ما توی یک شهری کار داریم. پرونده امروز ما توی شهر چنای هست. چنای امروزه خیلی وضعیتش بهتر شده، اصلا کلا خیلی متفاوت از اون محیط و فضاییه که من میخوام توی این پرونده برای شما تعریف کنم. اما توی دهه 70 و 80 و 90 واقعا وضعیتش افتضاح بود. تعداد لوازم نقلیه کم بود داخلش، مثل الان اینجوری ماشین و موتور و چی آدم نمیدید. وضعیت بهداشت مردم و خیابونها به مراتب افتضاح‌تر از چیزی بود که حتی بشه تصور کرد. خب اگر توی کیس قبلی هم یادتون باشه یه کیس هندی کاور کردیم، بهتون اونجا هم گفتم وضعیت بهداشت توی هند خیلی افتضاحه، اما دیگه ببینید اون زمان چی بود. خبری از جاده ها و بزرگراه‌های پهن و دراز نبود، اما یه چیزیش خوب بود. آلودگی الان رو نداشت چنای و میشد به راحتی یک نفس عمیق توی شهر کشید. بعدها خیلی از استودیوهای سینمایی و صنعت خودروسازی داخل چنای بنا میشه، اما توی دهه 80 خبری از این چیزا نبود. تغییرات آب و هوایی زیادی داخل چنای دیده میشد که همین تغییرات موجب سیل‌های شدید میشد و جون خیلی‌ها رو میگرفت و البته خسارات شهری زیادی رو هم به وجود می آورد. خب میشه تصور کرد چنین فضایی توی شهر بعد از سیل ماه‌ها طول میکشه تا به حالت عادی برگرده. در حال حاضر چنای 4مین شهر بزرگ توی هند محسوب میشه با جمعیتی بیش از 7 میلیون. 7 میلیون فقط توی چنای، یا نه توی ایالت تامیلنادو. خیلیه. شهر چنای دارای آب و هوای گرمسیری مرطوب و خشک بود و همچنان هست. آب و هوای چنای اینجوریه که تابستوناش خیلی گرم و مرطوبه و یه فصل بارونی هم داره، بارونهای موسمی. یه چیز جالب راجع به این بارونا هم بهتون بگم. من وقتی که بچه بودم فیلم هندی میدیدم، خب توی فیلم‌های هندی دیدین بزرگنمایی خیلی توی فیلماشون زیاد دیده میشه و من خیلی حرصم میگرفت از این بزرگنمایی که اصلا جزو بالیوود بود، بخشی از بالیوود بود و خیلی همین بزرگنمایی رو دوست دارن. به اون قسمتی میرسید که مثلا میخواست بارون بیاد، گوله های بارون یکی اینقدر بود، دراپ های اینقدری، و من حرصم میگرفت. میگفتم این هندی ها اینقدر بزرگنمایی تو هر چیزی دارن، باروناشون هم دارن اینقدر گنده نشون میدن. چه خبره قطره بارون یکی اینقدر؟ مگه میشه؟ بعدن که یه زمان توی هند زندگی کردم دیدم نه، واقعا درسته، واقعا همینه. یعنی بارونایی که توی فیلماشون نشون میدن استثناءً حقیقت داره و به همین بزرگی، یعنی رین دراپ هایی که شما میبینید خیلی درشته، اصلا در عرض 1 دقیقه یهو میتونه آب همه جا جمع شه و یه حالت نیمچه سیلی را بیفته. خب این وضعیت
قبلا هم توی هند بود، توی ایالت تامیل نادو، توی شهر چنای بود. با توجه به اینکه شهرداری ضعیفتر عمل میکرد، به اندازه الان هم حالا جوب یا ساختمون و چیزهایی که بتونه جلوی سیل رو، یه مقدار سیل رو کاهش بده نبود، کم بود. خیلی خسارت زیاد به وجود می اومد به خاطر سیل. شهرداری هند هم که دیگه باش آشنا شدید دیگه، تو میره حالا تا چند وقت دیگه این خسارات رو درست کنن. پس وقتی شما تو بافت شهر را میرفتید، قدم برمی داشتید، علنا احساس میکردید اکثر جاها توی چنای مثل یک خرابه است، مثل این فیلمای زامبی هست، زامبی ها اومدن همه جا به هم ریخته. یه همچین فضایی بود. اون فضایی که ما توی دهه 70-80 توی کشورهای اروپایی یا حالا جاهای دیگه دیدیم رو واقعا هند نداشت. اکثر مردم هم اون زمان توی فقر زندگی میکردن، اصلا وضعیت مالی خوبی نداشتن. یه تعداد خیلی کمی توی جامعه پولدار بودن و جالب اینجاست که مشکلی هم نداشتن با این وضعیت مالی بدی که داشتن، با این فقری که درگیرش بودن و اصلا تلاش نمی‌کردن حالا یه تغییری توی وضعیت زندگیشون به وجود بیارن. در واقع این به خاطر باوری بود که داشتن هندی‌ها اون زمان و البته هنوز هم توی خیلی هاشون این باور دیده میشه. میگفتن که ما تقدیرمون اینه، ما توی این دنیا فقیر به دنیا اومدیم، چون وقتی بمیریم توی یک زندگی بعدی، توی دنیای بعدی به عنوان یک مهاراجا میخوایم بیایم جلو، پولدار میشیم. یعنی این واقعا عمیقا باورشون بود. برای همین مثل خیلی از ماها که اگر تو شرایط مالی بدی باشیم بابتش تلاش میکنیم، اینا نه، اصلا براشون مهم نبود. با وجود همین فقر از هر فرصتی که به دست می آوردن استفاده می کردن و می رقصیدن، می زدن، می رقصیدن، شادی می کردن. حتی اگر بعد از اون رقصیدن انرژیشون تموم شه، گشنشن، فشارشون بیفته و واقعا وعده غذایی نداشته باشن بخورن تا این انرژی رو دوباره به بدنشون برسونن. در این حد دلخوش. حالا ما میخوایم بریم توی یکی از محله‌های فقیرنشین در چنای. کوچه‌های باریک و بدبو با خونه‌های کوچیک و درای نیمه باز. مردمی که کنار در خونهشون توی دبه‌های حلبی یا روی پشت بوم آتیش روشن کرده بودن، دعا میخوندن و معتقد بودن که این آتیش و دعاها شیطان رو دور نگه میداره. وقتی از بالا شهر رو نگاه میکردید، شعله‌های سوزناک و نارنجی توی سکوت شب محله‌های کثیف چنای رو روشن کرده بود. این شیطان کسی نبود جز یک مرد قاتل. قاتلی که گرفتار یک خشم همیشه سوزان بود. هیچ گونه شفقتی نداشت. قلبش هیچ رحمی نشون نمیداد و از هیچ عاقبتی نمیترسید. مردم محلی معتقد بودند که جن و شیطان رفته داخل قلب و جسم این آدم و واقعا هم به این موضوع باور داشتن. میگفتن که این آدم تسخیر شده و اعمالی که داره نشون میده دست خودش نیست. دهه 80 بدنامی‌های دیگه‌ای هم داشت. زمانی بود که بعد از تقریباً نیم قرن درگیری‌هاشون با شوروی تموم شده بود و مردم تازه می‌خواستن زخم‌هایی که بعد از این درگیری‌ها به وجود اومده رو ترمیم کنن. اما حالا باید با یک شیطان جدیدی دست و پنجه نرم می‌کردن. دلیلی که من هم از این اصطلاح شیطان استفاده می‌کنم، باور من به این مسائل مذهبی یا خرافی نیست. صرفاً دارم برای شما بازگو میکنم عقاید و محیط اون زمان رو. مردم اون زمان واقعاً عقیدهشون این بود که این جن، این شیطونه، این دیگه خودش نیست. مثل خیلی از فیلم ترسناکایی که ما دیدیم، یه چیز میاد توی که فرو میره و جن میشه و نمیدونم شیطون میشه، میزنه، آدم میکشه. واقعاً مردم توی اون زمان این باور رو داشتن. ببینید مردم محلی انقدر از این شخص میترسیدن که وقتی بهش فکر میکردن به نفس میافتادن یا جرئت نداشتن اسمش رو بلند به زبون بیارن یا حتی راجبش صحبت کنن، چون معتقد بودن با به زبون آوردن اسم این آدم شیطونی که تو وجود اونه میاد سراغ اینا. برای ما باورهای بسیار خنده‌دار و صرفاً احمقانه تو سال 2024، اما اون زمان مردم عمیقاً این باور رو داشتن. حالا برای اینکه بفهمیم اصلا این شیطان، این شخصی که شیطان رفته درونش، به قول محلی ها کی هست و از کی شروع کرد به گرفتن جونهای بیگناه، جان انسانها، باید به
اوایل زندگیش برگردیم. هندی‌های باوری دارن و میگن که اسم آدم‌ها، معنی اسم آدم‌ها در واقع سرنوشتشون رو خیلی تغییر میده. سال 55 توی یکی از روستاهای دور افتاده در ایالت تامیلنادو یک کودکی به دنیا اومد که اسم خوبی روش نذاشتن. مادر و پدرش اسم گوری شانکار رو واسش انتخاب میکنن، اسمی که از لرد شیوا، خدای نابودی در هند، نشأت گرفته بود. البته باز هم ما امروزه میدونیم که جنایت انجام دادن واقعا ربطی به اسم نداره و اینطوری نیست که شما اسم یک حتی قاتل زنجیره‌ای رو، حالا خدای نابودی که هیچی، روی بچت بذاری و بچت 100% در آینده تبدیل بشه به یک قاتل زنجیره‌ای دیگه. اما باز هم من دارم باور اون زمان رو برای شما بازگو میکنم. از اونجایی که خیلی هاتون علاقه دارید به فرهنگ هندی ها، این رو توی کامنت هاتون دیدم، میخوام با این لرد شیوا بیشتر آشناتون کنم تا منظور هندی های اون زمان، منظور محلی ها رو بفهمید چرا میگفتن که انتخاب این اسم چیز بدی بود و سرنوشت این کودک رو به اصطلاح تغییر داد. لرد شیوا یکی از برجسته ترین نقش ها رو توی آیین هندو به عنوان خدای نابودی داره. کلاً 3 خدا هست که خیلی معروفه. یکیش همین لرد شیواه، یکیش براهماه که به اصطلاح خدای خالق بهش میگن، یکیش هم ویشنوه، خدای حافظ. من برای دادن اطلاعات کامل این باورهای مذهبی توی این ویدیو یک کتاب چند صد صفحه‌ای مطالعه کردم که کلاً مربوط به مذاهب هندوها بود. هندی‌ها معتقدن شیوا خدای کل خلقته. طبق چیزهایی که من خوندم و متوجه شدم، حالا نمیدونم آیا 100% صحت داره یا نه، این خدای شیوا برای خیلی از هندی‌ها مثل خداییه که در دین مسیحیت یا دین اسلام یا خیلی از ادیان دیگه وجود داره. توی این دین‌ها هم آدم‌ها معتقدن که یک شخصی، یک خدایی اومده و همه چیز رو ساخته به وجود آورده دیگه. اینا هم هندی‌ها هم برای این خدا چنین باوری رو دارن. لرد شیوا توی مدیتیشن، یوگا و هنر نقش خیلی پررنگی توی هند داره. اما حالا چرا بهش میگن خدای نابودی؟ من یه هیستوری بخوام از این خدا خیلی خلاصه و عامیانه براتون تعریف کنم. این شیوا با یک الهه‌ای ازدواج میکنه به نام پارواتی. 2 بچه به دنیا میارن، گانش یا گانشا که همون خدا است که شکل فیله، شکم قلمبه داره، خیلی گوگولیه، نمیدونم دیدینش یا نه. من توی تمام خداهاشون این گانشا از همه بیشتر دوست دارم. یکی دیگه هم اسکاندا که رهبر ارتش آسمانی میدوننش. اینا بچه هاشون بودن. شیوا معتقدن که این لرد شیوا توی یک کوهی صدها سال غرق شده در حال مدیتیشن، یک کاراکتر زاهدی داره و به کارهای معنوی بیشتر از امور داخل دنیا علاقه‌منده. میگم همیشه توی تصاویری که ازش کشیده میشه یا مجسمه هایی که ازش ساخته میشه، شما این خدا رو، این لرد شیوا رو در حال مراقبه روی یک فرش از پوست ببر میبینید. معمولاً چشماش بسته است، چونش یکم جمع شده، موهای مشکی داره که با یک کش بالای سرش بسته شده و یک ماری دور گردنشه. همینطور یک هلال ماه هم روی پیشونیشه. این مار نمایانگر نفسه که میتونه رامش کنه. یکی از مانتراها هم توی هندی یا مدیتیشن های هندی همین کندولینی شاکتیه بهش میگن که این مانترا رو وقتی میخونن مثلا برای اینکه شما اون نفس دنیوی تو رام کنی به اصطلاح. وقتی از مردم میپرسید که چرا لرد شیوا رو ویرانگر مینامن، پاسخهای متفاوتی میگیرید. اما سوال اینجاست آیا واقعا این خدا نابود کننده شره یا محافظ شره؟ ببینید کار اصلی لرد شیوا در مذاهب هندو مبارزه با امیال دنیویه. اما بعضی از هندی ها معتقدن که این مبارزات گاهی اوقات میتونه شخص یا اشخاص رو به عمق تاریکی ببره و هرگز از این تاریکی خلاص نشن. یه جورایی عامیانه بخوام بگم، شما میای از امیال دنیوی پناه میاری به این خدا ولی از اون بره بوم میافتی. از همون ابتدا وقتی این اسم رو روی این کودک میذارن خیلی ها ناراحت میشن. باورشون این بودش که آخه این چه اسمیه روی این بچه گذاشتی؟ ممکنه
آیندهش رو خیلی تحت تاثیر قرار بده. اما حالا میخوایم برگردیم به دوران کودکیش، ببینیم مثلا چطوری سپری شد. آیا واقعا فقط موضوع اسمه بود؟ خب نه، اینطور نیست. کلا شانکار، گوری شانکار، زندگی بسیار کودکی بسیار پر استرس و سختی داشت. اول از همه این که خانواده‌اش جز به همون خانواده‌های بسیار فقیر بودن. حالا نه خیلی هم فقیر، اما وضعیت مالی خوبی نداشتن، بیشتر میشه گفت در قشر کارگر جامعه حساب میشدن. شانکار پدرش رو میبینه که با وجود یک همسری که داشت، مادر خودش، با یک زن دیگه هم ازدواج میکنه و حالا با وجود اینکه 2 همسر داره، باز دوباره با یک زن سومی آشنا میشه و تمام مال و اموالی که توی خونهشون، تو خانوادهشون بود رو برمیداره جمع میکنه و با این زن سوم فرار میکنه و از اون شهر میره بیرون. این فرار پدرش و دزدیدن تمام مال و اموال خانوادگیشون خیلی ضربه میزنه هم به خود شانکار هم به مادرش. زندگیشون آلردی خیلی خوب نبود، حالا دیگه از این رو به اون رو هم میشه. خود شانکار اما از اونجایی که قبل سنش خیلی کم بود و زیاد درگیر مسائل جدی زندگی نمیتونست باشه، سرش رو با یه سری عکس ها و اشیایی که میتونست مربوط به سینما، بالیوود باشه گرم میکرد. خیلی علاقه داشت، چیزای براق خیلی دوست داشت، سکه جمع میکرد، یه تیکه شیئی که اینه کلاغ برق میزنه دوست داره، مثلا دوستش برداره واسه خودش کالکت کنه و خیلی هم میگم علاقه داشت به سینما. همش خودش رو در آینده اینجوری تصور میکرد که من یک بازیگر یا یک خواننده یا حالا تو هر حرفه‌ای یک شخص معروفی شدم که وارد سینما شدم و همه دارن منو تشویق میکنن، همه دارن برا من جیغ میزنن. کلا اون زمان هم توی سینمای هند این داستانها خیلی زیاد بود. هنوزم البته هست اگر اشتباه نکنم. من زیاد فیلم هندی نمیبینم، حدسم اینه از فرهنگی که ازشون میشناسم، که مثلا طرف هیچی نداره، یک راننده معمولی، یک اصلا گدای توی خیابونه و یهو یه اتفاقی میفته زندگیش از این رو به اون رو میشه و مولتی میلیاردر میشه. خب این حرف‌ها رو شانکار هم شنیده بود، این داستان‌ها رو دیده بود، خونده بود و مدام آینده خودش رو اینطوری تصور میکرد و میدید. ولی قرار نبود آسیب‌های دوران کودکیش به همون آسیبی که پدرشون بهشون رسوند ختم شه. یعنی همون که همه چیزو برداشت و رفت و زندگی اینا انگار کوبیده شد که حالا از نو ساخته شه. بعد از مدتی شانکار میبینه که مادرش با کارفرماش فرار میکنه و میره. شانکار میمونه با خودش، علنا توی خیابونا زندگی میکرد. محلی ها، اطرافیان حالا یه لباسی بهش میدادن، یه غذایی بهش میدادن. خونه زندگی درست حسابی نداشت، خانواده‌ای دیگه نداشت و خب به نظر من این خیلی واقعا میتونه برای کودک سخت باشه که پدرش بذاره بره با یکی دیگه، مادرش هم بعد از این مدت بذاره بره و خودش بمونه بدون حتی یک سرپناهی، بدون حتی داشتن یک سقف بالای سرش. اینکه هیچ راهنمایی دیگه توی زندگیش نداشت، هیچ امنیتی نداشت و آسیب‌های زیادی از همون دوران کودکی میتونست به این بچه وارد شه. من خیلی روی این کیس تحقیق کردم تا ببینم آیا تجاوز در کیس شانکار وجود داشت یا نه، اما هیچی نتونستم پیدا کنم. دلیل تحقیق من چی بود؟ ببینید هند هنوز هم که هنوزه جزو کشورهاییه که ریپ توش خیلی زیاد اتفاق میفته. این تاریخ افتضاح در ریپ اتفاق افتادن رو از سالهای قبل داره، از همین دهه 70 و 80 و 60 و اینا هم توش و به قبل بوده. یک کودکی که هیچ سرپرستی نداره الان داره خیلی آزاد و رها توی خیابونها زندگی میکنه. هیچ بزرگتری نیست که حواسش به این کودک باشه و این کودک هم از قشر میشه گفت حالا جزو بی خانمان ها هستش. یعنی اگر حتی یک شخصی ریپی انجام بده روی این کودک و 1% این کودک بره به یک پلیسی بگه، پلیس اصلا جدی نمیگیرتش، شاید همون پلیس هم یه بار دیگه بهش تجاوز کنه. واقعا فضا اینطوری بود. پس یک تومه خیلی خوبه این کودک، منظورم رو گرفتین. ولی من هیچی تو کیسش پیدا نکردم، هیچ چیزی که به ما این رو بگه این
کودکیش آیا ریپی براش اتفاق افتاده یا نه، یا مورد هر نوع خشونت دیگه‌ای توسط اطرافیان قرار گرفته یا نه. دلیل اصلیش هم اینه که توی اینجور مسائل هنوز هندی‌ها خیلی خودشون رو سانسور میکنن، اخبار رو سانسور میکنن و معمولا یا خود شخص اصلا این قسمت از زندگیش رو نمیاد بیان کنه، یا حتی اگر بگه توی اخبار خیلی پوشش نمیدن. به هر حال برای خود من احتمال عجیب و غریبی نبودش که چنین اتفاقاتی هم براش توی اون زمان که کودک بود و تو خیابون واسه خودش همینجوری بدون هیچ کسی زندگی میکرد اتفاق افتاده باشه. اما چیزی هم نتونستم پیدا کنم. لازم دونستم فقط برای شما هم بیان کنم، گوشه ذهنتون نگه دارید. یک مقدار میخوایم دوران کودکی شانکار رو بزنیم جلو و برسیم به زمانی که دیگه حالا به سن نوجوانی، به یه سنی رسیده که میتونه دستش رو تو جیب خودش کنه، میتونه دنبال یه کاری بگرده دیگه، حالا خیلی کودک حساب نمیشه. هولوش سال 74 بود که میبینه توی این روستایی که من دارم زندگی میکنم واقعا خیلی جای پیشرفتی ندارم، یعنی اصلا جای پیشرفتی ندارم در واقع، و بهتره که برم به جاهای بزرگتر. خب اولین شهر بزرگی که کنارشون بود چنای بود. پس تابستون 74 کلاً برای زندگی نقل مکان میکنه به چنای. شانکار اینجا یک جوان خیلی خوشحاله به خاطر برنامه‌ای که واسه آینده‌اش چیده و با غرور و افتخار پاشو گذاشته تو چنای به خیال این که من میخوام وارد هنر و سینما بشم. خیلی هم علاقه داشت که تبدیل بشه به یک نقاش معروف. نقاشی بلد بود؟ خیر. بیشترین چیزی که دستش گرفته بود تا نقاشی بکشه شاید همون یه کاغذ و مدادی بود. نقاشیش هم خوب نبود، یعنی بعضیا هستن که اصلا موقعیت و شرایطی ندارن اما استعداد دارن. شانکار نه، چشش تو ابرو میکشید. با این حال خیلی دوست داشت که وارد کالیوود شه. اگر بار اول دارید کلمه کالیوود رو میشنوید یه توضیح کوچیکی بهتون بدم. خب بالیوود رو که همه دیگه شنیدید دیگه. جای اصلی اصلا مومبای رو به بالیوود میشناسن، یعنی خیلی از بازیگرها، خیلی از افرادی که معروفن توی بالیوود اصلا توی مومبای زندگی میکنن. کالیوود هم همینه، منتها توی مومبای تو ایالت مهاراشترا، کالیوود توی ایالت تامیل نادو بود. همین دقیقا مثل بالیووده، چیزهای سینمایی و هنری داخلش، اما حالا توی ایالت متفاوت. اونقدر نتونسته خودش رو جهانی کنه مثل بالیوود، ولی خب هنوزم که هنوزه هست و خیلی ها وقتی که اون اطراف هستن، توی اون ایالت هستن، اول وارد کالیوود میشن، حالا بعد از کالیوود بتونن خودشون رو تو بالیوود بکشن و دیگه حالا استپای بعدی. شانکار هم خیلی علاقه داشت که بتونه وارد کالیوود شه، یک اسمی در کنه، یک آدم معروفی از خودش بسازه. کلاً خیلی عشق شهرت بود. از همون دوران کودکیش برای شهرت به دست آوردن به خاطر جنبه مالیه بهش نگاه نمی‌کرد. مثلا هیچ وقت نمیگفت من معروف شم پول دار شم، میگفت من معروف شم قدرتمند شم. چنین دیدگاهی داشت روی حتی معروفیت. اما نمیتونه توی کالیوود هیچ جایی به دست بیاره. متاسفانه موفق نمیشه، چون که نه پول داشت، نه پارتی داشت و نه استعدادی داشت. پول که خب وضعیت زندگیشو میدونیم چطوری، پارتی هم که خب اصلا نداشت، استعداده رو هم نداشت که حالا مثلا بره به یه کسی، یه کارکنی، مدیری، کسی که توی اون بخش کالیوود هست بگه ببین من خیلی به نقاشی علاقه دارم، به طور مثال هیچ پول یا چیزی هم ندارم ولی استعداد دارم، مثلا بیا نقاشیامو نگاه کن. هیچی، بدون هیچی هم که خب ما میدونیم هیچ کس نمیتونه وارد جای یا حرفه‌ای بشه. این میشه که کلاً فراموش میکنه هنر رو، فراموش میکنه کالیوود رو و میگه ولش کن، میره دنبال زندگی خودش. باز من یک مقدار میخوام بزنم جلو و برسیم به زندگی عشقی عاطفیش. در رابطه با زندگی عشقیش گفته شده که این آدم با یک دختری از همون محلی های اونجا ازدواج کرده، اما اصلاً اسم همسرش و بچه هاش رو ذکر نکردن. اول از همه این که خب مثل همیشه توی کیس های هندی من این رو بهتون بارها توضیح دادم، برای دوستان جدید یک دوره دیگه میگم.
هندی ها خیلی مذهبی و سنتی هستن. به خاطر این سنتی که داخل فرهنگشون هست، وقتی یک کیس جنایی هم اتفاق میفته، تا اون جایی که میشه اسم اطرافیان رو نمیگن. مثلا معتقدن که خب این آدم یک آدم جنایتکار، همسر یا بچه هاش چه گناهی کردن که حالا اسمشون بخواد پخش شه. تک و توک البته توی کیس های خارج از هند، توی کیس های اروپایی یا آمریکایی اینا هم دیدیم همچین موضوعی رو، ولی معمولا هیستوریشون کامل مثلا توی حالا هم حتی ویکی‌پدیا پیدا میشه خیلی ساده. ولی نه، من هیچ جا نتونستم اسم و مشخصات اسم همسرش و فرزندانش رو پیدا کنم، از سایت های معتبر نتونستم. مورد بعدی که من یهو برگشتم گفتم با یکی ازدواج میکنه و اصلا معلوم نشد چجوری با این آدم آشنا میشه، چجوری ازدواج میکنن یا هر چیزی، به خاطر اینه که ببینید توی هند یه بخش خیلی کمیشون حتی الان تو سال 2024، خب این کیس ببینید مال چند ساله پیشه، حتی الان هم بخش خیلی کمیشون هستن که میرن به خانواده و پدر مادرشون میگن که من میخوام با فلانی ازدواج کنم، خودم میخوام همسرم رو انتخاب کنم، یا این دوست دختر منه، دوست پسر منه، ما تصمیم داریم با هم ازدواج کنیم، یا اصلا آقا من دوست ندارم ازدواج کنم. یه بخش خیلی کمی از خانواده هاشون توی شهرهای بزرگ، شهرهای معروفشون، خانواده های معروف و پولدارشون، تازه بازم نه همشون اینطورین. بخش بسیار گسترده‌ای داخل هند اینجوری ان که تو اقبالت با اقبال نمیدونم دختر خاله و پسر دایی تو کیکی و کیکی به هم گره خورده، یا به خاطر بیزینس تو باید بری با بچه فلانی ازدواج کنی. و خیلی وقتا توی این ازدواج هایی که صورت میگیره حتی عروس و داماد به اصطلاح همو اصلا ملاقات نمی کنن. یعنی خیلی از ازدواجاشون رو من دیدم که حتی صورت عروس کاملا پوشیده است تا زمانی که میرن توی خونه زندگی خودشون و میخوان اولین سکسشون رو با هم داشته باشن. اون موقع تازه همسرش میتونه چهره این آدم رو ببینه. شما ببینید چقدر سنتی. و باز هم تاکید میکنم الان که ما سال 2024 هنوز همچنین فرهنگی رو شما توی خیلی از بخشای روستاییشون یا شهرهای کوچیکشون میبینید، حتی تو شهرهای بزرگشون هم میبینید، چون خیلی از روستایی‌ها همیشه میان تو شهرهای بزرگ مثل دلی، مثل مومبای، مثل حالا خیلی شهرهای دیگه میان که کار پیدا کنن. اما خب فرهنگشون که تغییر نمیکنه که هنوز اون فرهنگ سنتی رو دارن. شانکار هم جزو همین دسته، همین قشر بود. یعنی احتمال خیلی زیاد رفته با یک دختری یکی بهش گفته خب تو وقت ازدواجته، خیلی هم تو سن پایین ازدواج میکنن، تو الان دیگه مثلا 19 سالت شده، 20 سالت شده، باید ازدواج کنی، بیا با دختر فلانی برو ازدواج کن. ندید و رفته ازدواج کرده. و این همسره هم معمولا توی چنین قشرهایی اصلا نقش مهمی تو زندگیشون نداره. یعنی حالتیه که شاید چند وقت یه بار شوهرش رو ببینه، طرف یه پول بیاره بذاره جلوش، اون واسه خودش بره سراغ عشقای دیگه‌اش، اینم حالا اگر شرایطشو داشته باشه واسه خودش یکی دو تا سه تا چند تا عشق واسه خودش پیدا کنه. خیلی عجیبه زندگی‌هاشون واقعا به خاطر این سنته. حالا شاید برای من عجیبه، نمیدونم. حالا شانکار ازدواج کرده ولی همچنان وضعیت مالیش خیلی افتضاحه. علنا بیکاره، واسه خودش ول میچرخه این ور اون ور، هیچ کار مفیدی نداره انجام بده، هیچ منبع درآمدی نداره و به پول هم نیاز داره، چون دیگه یک خانواده‌ای داره که باید شکمشون رو سیر کنه. یه روز میره دم یه مغازه‌ای و به فروشنده میگه که من خیلی وضعیت مالیم افتضاحه، مدتیه، چند روزیه، نه خودم نه خانوادم غذای درست حسابی نخوردیم، در واقع اصلا هیچی نخوردیم، یه گونی برنج، یه کیسه برنج به ما بده و حالا من هر موقع اولین پولی که دستم بیاد میام باهات حساب میکنم. فروشندم خب طبیعتا قبول نمیکنه، میگه که نه من نمیتونم این کارو بکنم، پول بده، بیا هر چقدر میخوای خرید کن، بدون پول من نمیتونم به تو محصولی رو بدم. شانکار بیشتر اصرار میکنه، شرایطش رو بهش توضیح میده، اما فروشنده حرفش یکی بود. عصبانی میشه، شانکار عصبانی میشه، شروع میکنه با فروشنده دعوا کردن، کتککاری کردن، کتککاری که در واقع فقط اون فروشنده رو میزنه، فروشنده دفاعی نمیکنه، مغازش رو خیلی به هم میریزه و کلی هم بهش فحش میده، بعد و بیرا میگه که شما فروشنده ها، شما کاسبا، شما پولدارا همتون عوضید،
وضعیت مالی دیگران، شرایط فقیرانه دیگران براتونش اهمیتی نداره و میره. به طرز عجیب این فروشنده اصلا شکایت نمیکنه از شانکار. خب این اولین جرقه بود، این اولین چیزی بود که شانکار اومد یک خشم خیلی زیادی از خودش نشون داد در اماکن عمومی. لوازم طرف و زده شکونده، کلی خود فروشنده رو کتک زده و هیچ کس هم ازش شکایتی نکرده اصلا. بعد رفته سر خونه زندگیشو، همه چیزم اوکی. این اولین مورد بود. ببینید یه خصوصیت اخلاقی هم شانکار داشت، این رو هم مدام من میخوام که شما تو ذهنتون داشته باشید. شانکار به شدت حسودی میکرد به افراد پولدار. از اینایی بود که وقتی یک ماشین مدل بالایی میدید تو خیابون داره راه میره، وقتی یک خونه زندگی آنچنانی از کسی میدید، یا مثلا میفهمید یکی حالا وضع مالیش خیلی خوبه، فوش میداد، خیلی حسودی، علنا حسادت نشون میداد. این سالهایی که ما داریم ازش صحبت میکنیم، وضعیت چنای جوریه که فروش مشروبات الکلی ممنوعه، در واقع مصرفش هم ممنوعه. خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، مثل وضعیت الان کشور خودمون، چطوریه که هیچکس حق نداره مشروب بخوره، حالا چه تو خونش چه تو اماکن عمومی، هیچ لوکیش، هیچ محیطی وجود نداره که شما بتونی بری قانونی ازش مشروب بخری و به صورت غیر قانونی باید خرید و فروش مشروب انجام بشه. توی اون زمان همچنان بنا به یه سری دلایل سیاسی اینطوری شده بود و کسی تمام مغازه هایی که مربوط به فروش مشروب بود و جمع کرده بودن. توی رستوران ها، کافه ها هیچ کس حق نداشت که مشروب خرید و فروش بکنه و خود مردم هم همینطور. علنا شده بود قاچاق، مشروب حالت یه چیز قاچاق شده بود. ولی خب مردم همیشه مست بودن، تو خونهشون مشروب می‌خوردن، مست باطیل تو خیابون می‌اومدن و خب پلیس هم نمیتونست کاری بکنه. به اصطلاح ساقی بودن خیلی کار پردرآمدی بود اون زمان، اما خیلی هم پر ریسک بود. یه روز شانکار توی خیابون وایساده بود با دوستاش، چند نفر داشتن با هم همینجور حرف میزدن. دوستاش هم همه مثل خودش بودن، معمولا همشون آدمای بیکاری که حالا هیچ جایگاه اجتماعی بالایی ندارن، یا میگم بیکار و بیار مثل خود شانکار بودن. داشتن با هم حرف میزدن. خب شانکار داشت گله میکرد که خسته شدم از این وضعیت مالی بد و چرا نمیتونم هیچ تغییری تو زندگیم به وجود بیارم. و همینجوری که داشتن گپ میزدن، یکی از دوستاش حالت سجستشن برمیگرده بهش، میگه که تو چرا نمیری خب تو کار فروش مشروب؟ من شنیدم که این روزا فروش مشروب خیلی درآمد داره، درسته که خیلی کار خطرناکیه، با خیلی حواست جمع باشه که پلیس دستگیرت نکنه، اما میتونی درآمد خیلی خوبی هم ازش در بیاری. مثلا فلانیا میشناسم تو فلان خیابون، اسم مثلا یه ساقی، زندگیش رو به اون رو شد با همین فروش مشروب. شانکار میخنده و میگه اوکی حالا بهش فکر میکنم، و اون شب میگذره، از دوستاش خداحافظی میکنه. اما تمام مسیری که داشت به سمت خونش میرفت، همش اینو تو ذهنش میآورد که این پیشنهادو من انجام بدم. همش داشت به اون حرف فکر میکرد. خیلی با خودش بالا پایین میکنه، این موضوع رو بررسی میکنه و در نهایت به این نتیجه میرسه که اوکی چرا که نه، میرم تو کار خرید و فروش غیرقانونی مشروب. تصمیم میگیره وارد این بیزینس شه، اما برای خرید و فروش مشروب به یه وسیله نقلیه نیاز داشت. این ابتدایی ترین چیز و مهمترین بود که خب شانکار نداشت. پیش خودش فکر میکنه، میگه موتور بگیرم، موتور که خیلی پر ریسکه، به خاطر اینکه اولا با موتور خب این مثلا باید میرفت به یک شهر کناری که حالت شهر مرزی بود، از اونجا مشروب رو تهیه میکرد. با موتور نمیتونه آدم مسافت‌های اینقدر طولانی بره، اونم موتورهای اون زمان دیگه، نه موتورهای الان. از طرف دیگه هم میبینه که موتور خب یه چیزی که بازه دیگه، مشروبا خیلی قشنگ روی این موتور دید داره، پلیس خیلی راحت میتونه منو بزنه بغل، میتونه به باری که من دارم مشکوک شه و بگرده و منو در نهایت دستگیر کنم. با موتور نمیشه این کارو انجام داد. چی کار میکنه؟ تصمیم میگیره که یه ریکشا بخره. توی کیس قبلی من عکس ریکشا رو برای بچه‌ها گذاشتم، اینجا باز میذارم. به این میگن ریکشا، از این سه چرخه هاست که توی یه سری کشورهای دیگه هم من دیدم، تو مالزی دیدم، تو تایلند دیدم، اسمشون ولی فرق میکنه. تو هند به این سه چرخه ها میگن ریکشا، مثل اینو تاکسی میمونه، شما باش میتونی این ور اون ور بری. یه چیزی هم من اینجا بهتون توضیح بدم، اکثرا توی هند گوری شانکار رو به آتو شانکار میشناسن.
خب حالا این آتو اصلا چی هست؟ کلمه آتو یا اوتو خود هندی ها هم مثل ما ایرانی ها تلفظ اوتو استفاده میکنن خیلی جاها. حالا تو اون ایالت هایی که من بودم، مثلا وقتی که شما کنار خیابون وای میسی نمیگن بهت تاکسی، خب میگن اوتو. و من اوایلش که رفته بودم هند، از یه پاساژ اومده بودم، واسه چند هفته بود رسیده بودم هند، از یه پاساژ اومدم بیرون و داشتم تو خیابون دیدم میخواستم برم پاساژ بعدی، از این پاساژ تا اون پاساژ 10 دقیقه 5 دقیقه راه بود. گفتم ولش کن، بذار الکی سوار ریکشا نشم یا حالا بخوام تاکسی چیزی بگیرم با کپ برم، پیاده میرم. داشتم میرفتم دم پاساژ 5 6 تا ریکشا وایساده بودن، هی بهم میگفتن مادام اوتو. خب من از این اوتو یک خاطره بدی داشتم زمانی که توی ایران بودم. مثلا میدیدم که نمیدونم حالا هنوزم این توی ایران هست یا نه، ولی اون موقع وقتی که خانوما سوار ماشین آقایون میشدن میگفتن که طرف اوتو زد. درست میگم؟ من خیلی بدم میومد این کلمه، خیلی هرسم میگرفت یعنی چی و فلان و اینا. بعد من میدیدم این ریکشاها بهم دم پاساژ میگن مادام اوتو. ناراحت شدم، به رو خودم نیاوردم، گفتم ولشون کن، باشون دم به دهن نشو، تازه رسیدی کشور جدیده، اشکال نداره، حالا هیچی نگو برو. باز چند قدم رفتم جلو دیدم یه ریکشای دیگه وایساده میگه مادام اوتو. 2-3 بار دیگه این اتفاق افتاد و من دیگه بار آخر خیلی عصبانی شدم. گفتم یعنی چی اینا، این چه فرهنگیه اینا دارن، میبینه من خارجی ام وایساده من میگه اوتو. آخه من بخوام اوتو هم بزنم سوار ریکشا نمیشم که. تو چه فکری با خودت کردی؟ قاطی کردم، شروع کردم داد زدن سر ریکشاه. بعد معمولا انگلیسی هاشون هم خیلی راننده ریکشا خوبه، با اینکه آدم تصور میکنه راننده ریکشا زبانشون خیلی از افرادی که توی مجلس و کلا سیاستمدارای ایران هستن انگلیسی زبانشون خیلی بهتره. برگشتم بهش گفتم یعنی چی، تو خجالت نمیکشی به من؟ شروع کردم انگلیسی بعد بیرا فوش دادن و بهش بعد بیرا گفتن که برو پی کارت، یعنی چی، چه طرز حرف زدنه با من؟ اگه یه بار دیگه ببینم داری اینجوری میگی با پلیس تماس میگیرم. ریکشا هم اینطوری بود که یعنی چی، مگه من چی گفتم؟ باشه بابا عصبانیت نداره که. رفت. و از این اتفاق چند روز گذشت. من یه بار داشتم با یکی از دوستام توی رستوران نشسته بودیم صحبت میکردم، گفتم آره اون روز ریکشا چقدر هندی‌ها بی‌تربیتن، من اصلا خوشم نیومد این کشور. گفت چرا؟ گفتم اینجوری داشتم میرفتم اومد به من اینطوری گفت اوتو. بعد دیدم این دوستم داره ریسه میره خنده. برای چی میخندی؟ گفت این اصلا کلمه بدی نیست، اینا مثلا میخوام به یکی بگن که تاکسی میخوای تا یه جایی برسونیمت، این کلمه اوتو استفاده میکنم، آتو، و اصلا منظور بدی نداشته. بعد اونجا من هی داشتم از خجالت آب شدم که تو فوشو کشیدی به یه راننده ریکشا، در حالی که اصلا بدبخت حرف بدی نمیزد، داشت میگفت که میخوای تا یه جا برسونمت، پولشو بدی، تاکسیه. حالا این خاطره آتو رو کلا برای چی براتون تعریف کردم؟ چون میگم گوری شانکار رو به آتو شانکار یا آتو ریکشا به همه این اسم ها میشناسن و خواستم که بدونید کانکشن این کلمات به هم دیگه. خب چه ربطی داره؟ چرا مثلا آتو شانکار، چرا آتو ریکشا؟ منظور از آتو همون راننده ریکشا. شانکار هم با 1000 بدبختی یک عالم پول قرض میکنه و بالاخره میتونه یه ریکشای دست سکند هند پاکستانی بخره. خب برای تهیه مشروبا باید میرفت شهر کناری که شهر مرزی بود، مشروب تهیه میکرد میآورد و توی این شهر حالا به مشتریا، دست مشتریا میرسون میفروخت. خیلی هم همه چیز خوب بود، با ریکشا میرفت با ریکشا میومد و هیچ کس نظرش جلب نمیشد به این آدم. در واقع نظرش جلب نمیشد به یک راننده ریکشای بدبختی که حالا داره واسه خودش تو خیابونا میچرخه دنبال یه مسافری سوار کنه و یه چند روپیز مثلا حالا پول در بیاره. یه کاور خیلی خوبی بود، یعنی اصلا پلیس نگهش نمیداشت که بگه تو چی تو ریکشاشو بگرده. اصلا در واقع هیچ کس به ذهنش نمیرسید یه راننده ریکشای بدبختی داره قاچاق مشروب انجام میده. اینقدر راحت هی میرفت شهر کناری مشروب تهیه میکرد میآورد توی خود چنای میفروخت که در عرض چند ماه ثروتش تغییر میکنه.
حالا شانکاری که در حال مبارزه با فقر بود یهو خودش رو غرق شده توی پول میبینه. الان وارد یک مرحله جدیدی از زندگیش شده بود. حالا شروع میکرد لباسای قشنگ خریدن و پوشیدن، دیگه پولی عالمه تو دست و بالش بود و از اون طرف خب زنای دیگه هم بهش محل میدادن دیگه، بهش پا میدادن. پس ارتباطش هم با زنای مختلف هی بیشتر و بیشتر میشد. ولی خب چون که تو کار مشروبم بود و نتونست متاسفانه بیزنسش رو از زندگی شخصیش جدا کنه، خیلی هم رو برده بود به نوشیدن مشروب. البته این رو هم بگم این نوشیدن مشروب بهش یک جسارتی هم میداد. مثلا اون زمانی که میخواست بره مشروبا رو تهیه کنه و دست یکی برسونه، خب بالاخره داشت کار خلاف انجام میداد دیگه. ناخودآگاه وقتی آدم داره یه کار خلافی انجام میده هی یه استرسی داره، یه دلهره‌ای داره. این وقتی مشروب میخورد اون استرس میرفت، دلهرش میرفت، اعتماد به نفسش میومد بالا و همین اعتماد به نفس بالا باعث میشد که خیلی هم کارشو ریلکس و خوب انجام بده و یه جورایی شده بود دائم الخمر، یعنی مدام شما این آدم رو مست میدیدید. ولی قرار نبود زندگی شانکار همیشه عالی پیش بره. پلیس میاد و یه سری نیروی خیلی سفت و سختی میذاره توی اون شهرهای مرزی کناری و دیگه گرفتن مشروب از اون شهرها ناممکن میشه. خب این به این معناست که الان بیزینس شانکار هم به مشکل خورده. حالا یا باید برای تهیه مشروب میرفت به شهرهای دورتر که خب با یه ریکشای فکستنی چنین چیزی امکان پذیر نبود واقعا. ریکشای در حد همون حالا چند کیلومتر این شهر به اون شهر بود، نه اینکه بخواد خیلی مسافت دوری رو بره، یا اینکه باید کلا شغلش رو تغییر میداد. تصمیم میگیره راه دوم رو انتخاب کنه، وارد یک کار دیگه ایشه، وارد یک بیزنس دیگه ایشه. اتفاقا از قبل هم به این که بیزنس دومون پلن بیش چی باشه فکر کرده بود. شنیده بود که روسبیگری خیلی کار پردرآمدیه، به ویژه برای دلال هایی که در این زمینه هستن. خب متاسفانه الان هم همین جوریه. مثلا افرادی که سکس ورکر هستن، اون شخصی که معاملات اینها رو جوش میده، حالا من یه اصطلاحی داره تو فارسی رو نمیخوام به کار ببرم، پول بیشتری به دست میاره همیشه. اون زمانم اینطوری بود. شانکار اینو شنیده بود، خوشش هم اومده بود، ولی چون تا به حال نوارد با هیچ روسبی زیاد در ارتباط بوده که حالا زیر و بم کارشو بدونه، نه خودش به عنوان یک دلالی، به عنوان یک ایجنت توی این کاری انجام داده بوده، نمیدونسته اصلا چم و خم کار چیه، زیر و بم کار به چه صورته. میگه که خب من میام پله پله این کار رو انجام میدم. ببینید این رو هم در نظر بگیرید، شانکار از طریق همون ریکشاش هم میتونه درآمدزایی کنه ها، ولی یه درآمد بخور و نمیری به دست میاره. خب مگه مثلا یک نفر به عنوان یک راننده، اونم راننده ریکشا معمولا، یعنی الان هم همین طوریه، توی هند افرادی که راننده ریکشا هستن پول کمتری دریافت میکنن تا شخصی که با یک حالا ماشین مثلا درست حسابی تر میاد شما رو از یه مسیر تا یه مسیر دیگه میبره. دلیلش هم به خاطر اینه که خب اون ریکشا دیگه شما استخون درد میگیری تا به مسیرت برسی. با سواری یک ماشین خیلی فرق میکنه. شانکار میتونست این کار بکنه، میتونست اصلا، یعنی شغل داشت، اما خب موضوع اینه شانکار دلش پول زیاد میخواست، دلش شهرت و ثروت بی‌نهایت میخواست. راضی نبود به این که بره 4 تا مسافر در طول روز برداره، از این ور به اون ور ببره و چه پولی بتونه به دست بیاره. گفتیم که برای فهمیدن اینکه چطور باید به عنوان دلال برای سکس ورکرها بره جلو، باید تجربه کسب میکرد. زومش رو میذاره روی سوار کردن زنانی که سکس ورکر بودن و میخوان مثلا حالا از اینجا از این مسیر برن به یک مسیر دیگه‌ای که اون سکس رو انجام بدن و بابتش پول بگیرن. بیشتر این آدم‌ها رو قبول میکرد که برسونتشون، واسه این که تو طول مسیر باهاشون صحبت کنه، باهاشون حرف میزد، اطلاعات میکشید بیرون، مثلا میپرسید که خب اینا به چه روشی دارن کار میکنن، اون شخصی که کارفرمای اینا هست یا حالا دلال هست اون چه جوری داره با اینا حساب میکنه، چه جوری داره باهاشون کار میکنه، قوانین چه جوریه، دیل ها به چه صورته. خیلی هم خوب موفق میشه تو این زمینه، یعنی اطلاعات خیلی زیادی میکشه بیرون، هم از اشخاصی که به عنوان
روسبی داشتن کار میکردن، هم گاهی اوقات یه سری مشتری هایی سوار میکرد که اینا داشتن میرفتن تا با یک روسبی ارتباط برقرار بکنن. خب از اینا هم اطلاعات خیلی خوبی میکشید بیرون. اسمش هم خیلی خوب توی دهن همه میفته، به اسم آتو شانکار. شده بود یه راننده ریکشایی که یا روسبی ها رو سوار میکرد ببره برسونه به مقصدشون، یا افرادی که میخواستن یه سری روسبی پیدا کنن رو سوار میکرد، بهشون میگم مثلا من فلانجا و فلانجا و فلانجا چند تا سکس ورکر میشناسم. یه دلالی ریزی داشت شروع میکردیم وسط. میخوام این رو هم به یاد داشته باشید، در کنار این شغل کثیفی که داره انجام میده، یک پدر دلسوز و فداکار هم هست، یک همسر دوست داشتنی. همسرش خیلی بهش علاقه داره، پدر خیلی خوبیه برای بچه‌هاش و حتی در و همسایه هم دوستش دارن. برای خود من غیر قابل قبوله که یک آدمی بره چند روز خونه نباشه، بعد چند روز بیاد، اصلا کارش هم به کسی، به همسرش، به خانواده‌اش توضیح نده و اونا هم میدونید شطور هم باشه میفهمه که خب این داره یه کاری انجام میده، یه کار خلافی داره انجام میده، یا بالاخره یه چیزی هست این وسط دیگه. من تو ناسا کار نمی‌کنی که بری 5 روز خبری ازت نباشه بعد برگردی. من فکر میکنم همسرش، حالا بچه‌هاش که خب سنشون کم بود اونا هیچی، همسرش میدونست که شوهرش به عنوان یک دلال داره یه سری کارا انجام میده، یه چیزایی شنیده بود، اما ترجیح میداد که چیزی نگه چون جرأتش هم نداشت که حرفی بزنه. خب الانش هم میگم این موضوع توی فرهنگ هندی ها خیلی دیده میشه که زنه سکوت میکنه، ساکت میشه از ترس اینکه یه وقت زندگی مشترکش به هم نریزه. به علاوه اینکه هندی ها خیلی حرف بیار ببرن، مخصوصا ویلیجا و شهرهای کوچیکشون. مثلا اسقرآقا سر شهر اگر بگوزه تا 2 ساعت آینده تا ته شهر میفهمن که اسقرآقا سر شهر گوزیده بود. یعنی اینجوری خبرها رو به هم میرسونن. چطوری یک آدمی توی این شهر داره به عنوان دلال روسبی ها کار میکنه و همسرش نمیدونه، در همسایه نمیدونن؟ من فکر میکنم میدونستن ولی خب حرفی هم نمیزدن دیگه، چی بگن. برگردیم به بیزینسی که شانکار برای خودش جدید دست و پا کرده. عقل و شعور و منطق به ما میگه زندگی شخصیتون رو با شغلتون قاطی نکنید، درسته؟ اما عقل و شعور شانکار اینو بهش نمیگفت. اون در کنار دلالی که انجام میداد با بعضی از روسبی ها هم میخوابید و علنا اونا رو برای خودش میدونست. خب یه سری از این روسبی ها خانوم هایی بودن که با یه سری از سیاستمدارها یا پلیس های معروف شهر میخوابیدن و پول دریافت میکردن. این به این معنی بود که وقتی شانکارم با این دختران، با این زنا ارتباط برقرار میکرد و این موضوع به گوش اون افراد با نفوذ توی شهر میرسید، خیلی ناراحت میشدن. یک درگیری کم و بیش بینشون به وجود می اومد، درگیری که خیلی بوی خوبی نمیداد در آینده. شانکار یه تصمیمی میگیره. ببینید جایگاهی که شانکار الان برای خودش درست کرده، هندی‌ها میگن گوندا. معمولا این گوندا یک آدم لات خلافکاریه که وضعیت مالیش هم خوبه، چند تا نوچه دور برای خودش جمع کرده. من حالا نمیدونم ما تو فارسی و همچین شخصیتی چی میگیم توی ادبیات فارسی. اگر که معادلی براش داریم برای من کامنت بذارید. به هر حال شانکار گوندا بود اون زمان، اینجوری میدونستنش. خب یعنی نوچه دور برش زیاد بود، یه سریاش دوستاش بودن، حتی 1-2 نفر از این نوچه ها برادرای همسرش بودن. میاد همه اینا رو جمع میکنه، با هم راجع به یه سری مسائل صحبت میکنن که خب حال فلانی و فلانی رو باید ما بگیریم. و در نهایت این جلسات لاتولوتانه‌ای که میذارن، تصمیم بر این میشه که یک دوربینی تهیه کنن. این دوربین رو میداد به چند تا از این روسبی هایی که باید میرسوندشون به یه مقصدی، یه پولی هم اضافه بهشون میداد. بهشون میگفتش که تو در طی سکسی که داری با اون شخص مهم انجام میدی، حالا اون آدم یا یک بازیگر معروف بود، یک چهره مشهور بود، یا پلیس بود، یا یک سمت سیاسی داشت، یه چیزی بود بالاخره که این میتونست باج بگیره ازشون. بهشون میگفت تو رکورد کنید مثلا سکستون رو و فیلمشو برای من بیار. اون شخص روسبی هم قبول میکرد، این کار رو انجام میداد و از این طریق پولهای خیلی زیادی
میگرفت از آدما. مثلا میرفت به پلیسی میگفت ببین من اینجا رکورد سکس تو رو دارم، یا باید به من یه پول زیادی درخواست میکرد که اون آدم هم در توانش بود اون پول رو بده، خیلی بیشتر از اینا پول داشت، یا باید به من اینقدر پول بدی یا اینکه من این فیلم رو میرم به همه نشون بدم. خب اون آدم ترجیح میداد که پول رو بده و سمت کاری و کلا موقعی جایگاه اجتماعیش به هم نخوره. از این طریق شانکار پول خیلی زیادی به دست میاره. تنها در عرض چند تا چرخش خورشید به دور زمین، شانکاری که هیچ پولی نداشت از صفر شده بود یک دلال مشروب، از اونجا تونسته بود کلی پول به دست بیاره. بعد از اون شده بود حالا دلال سکس، پول خیلی بیشتری از این طریق به دست آورده بود. حالا دیگه دنبال این بود که خودش اصل بیزینس این دلال سکس بودن رو شروع کنه، استارت بزنه. اوایل دهه 80 با موفقیت 2 لوکیشن درست میکنه که مخصوص لوکیشنی هست که برای سکس ورکر هاست و میشه گفت امپراتوری کثیفش رو شروع کرده بود. یکی از این لوکیشن ها توی یک محله فقیرنشین بود، اون یکیش هم در امتداد یک جاده دورافتاده‌ای. به سرعت اسم این لوکیشن ها تو دهن بقیه میافته و هر 2 مکان شامل حال این میشه که خیلی از سیاستمدارای با نفوذ، پلیس‌های محلی و حتی یه سری از ستاره‌های کمتر شناخته شده توی کالیوود می اومدن، رفت و آمد میکردن، با روسپی‌ها میخوابیدن و پول میدادن. همینجور زمان میگذشت، بذری که کاشته بود داشت به یک تجارت پر رونق تبدیل میشد و سوای مشتری های خیلی خوب، روسپی هایی که معروف بودن هم هی دلشون میخواست بیان و با شانکار کار کنن. روسپی های نامی که با حالا یه سری دلال های دیگه کار میکردن هی داشتن میشنیدن که خب مثلا گوری شانکار کاستومرهای خیلی خوبی داره، افرادی که میان پول خوبی به روسپی هایی که باش کار میکنن میدن، خب ما میریم با این آدم کار میکنیم، چرا که نه. تمام اینا درآمدش رو بیشتر و بیشتر میکرد. مقامات ارشد پلیس و مقامات ارشد دولتی کلا شده بودن جزو مشتری های پروپا قرص این آدم. بعد فکر نکنید شانکار چهره بدی توی شهر داشت، اصلاً خیلی هم کارهای خیرخواهانه انجام میداد. رفته بود چند تا ساختمون ساخته بود برای مدرسه، به عنوان مدرسه برای کودک‌های فقیر. کلی به فقرا کمک میکرد. ببینید این اصلا انگار یک فرهنگ توی هند، یعنی تو خودشون تو فیلماشون هم خیلی این موضوع رو نشون میدن و واقعا هم همینطوره. وقتی شما میبینید من که اینطوریم، وقتی میشنوم که یک نفری رفته و یک پول خیلی زیادی به یه قشر آسیب دیده کمک کرده، یا حالا مثلا بابت ساخت بیمارستان، مدرسه، فلان فلان هزینه کرده، میفهمم که خود 2 حالت داره. یا اینکه میخواد وارد سیاست و مجلس بشه توی هند، یا اینکه یه گندی، یه کثافتکاری داره میکنه، یه سری کار غیر قانونی داره انجام میده، اینجوری میخواد کاور کنه این کارا رو. یعنی واقعا از این 2 حالت خارج نیست. شانکارم دقیقاً داشت همین کارو میکرد. دلال سکس بود و از مردم اخاذی کرده بود، به خاطر سکسی که انجام داده بودن با اخاذی کار آورده بود جلوی. حال مثلا ساقی مشروب بود، خب اینا همه خلاف دیگه، خلاف حساب میشه توی یک جامعه ای. اما از اون طرف میرفت به بقیه هم کمک میکرد. ولی قرار نیست همیشه تو همین جایگاه بمونه شانکار. قرار نیست همیشه، میدونید اصلا انگار این آدم به آسایش و آرامش عادت نکرده توی زندگیش. الان همینجوری درجه مشتریایی که دارن میان پیشش داره میره بالاتر، تعداد روسپی هایی که دوست دارن باش کار کنن بیشتر میشه، پول بیشتری داره به دست میاره و سوای پول شهرت خیلی خوبی هم کسب کرده. این به این معناست که الان دیگه دست رو هر دختری بذاره، دست رو هر زنی بذاره، اون زنه نه نمیگه بهش. پس یک عالمه زن هم دور و بر خودش جمع کرده. سوای زنهایی که به عنوان سکس ورکر دارن براش کار میکنن، یه سری زن هم برای خودش جمع کرده.
خیلی عامیانه بخوام بگم حرمسرا درست کرده واسه خودش. اما ما اینجا شاهد تغییر رفتار توی شانکار هستیم. بعدهای تاریک خودش رو نشون میده. خیلی از این زنا شاهد رفتارهای بیمارگونه شانکار بودن، سکس های خشنی که باهاشون میکرد، یا خیلی وقتا به خاطر یه سری مسائل خیلی کوچیک یا اصلا بی دلیل شروع میکرد اینا رو کتک زدن، خشونت فیزیکی نشون دادن و اینا واقعا نمیتونستن حرفی بزنن. یکی از این زنایی که برای خودش آورده بود توی اون حالا حرمسرا مانندش اسمش ویجایا بود. ویجایا همسر سومش بود توی اون لوکیشن. یه اتفاقی یه شب بینشون میافته. وقتی که داشتن با هم سکس میکردن، وسط سکس شانکار دندوناشو فرو میکنه تو گردن این زن و همینجوری فشار میده. انقدر فشار میده که گردنش کاملا به خون میافته و یه درد خیلی زیادی رو هم داشت این زن تحمل میکرد. طبیعتا ویجایا شروع میکنه فریاد زدن، اما شانکار دستاشو از پشت گرفته بود، اجازه نمیداد کاری بکنه و وقتی که دندوناشو از گردنش خارج میکنه، سیگارشو آروم روی تن ویجایا شروع میکنه خاموش کردن، در حالی که این زن داشت کم کم از حال میرفت به خاطر سوزش زیاد سیگار روی پوست بدنش. شانکار چشاش پر از رضایت و لذت شده بود. این اولین باری بود که این میزان از خشونت رو شانکار نشون داده بود به ویجایا، اما بار آخرش نبود. در طول چند هفته آینده شانکار راه میرفت و این خشونت رو روی همسرش نشون میداد، حالا چه در حین سکس چه خارج از سکس. ویجایا نمیتونه این موضوع رو تحمل کنه. احتمالاً پیش خودش این فکر رو میکنه من اگر سکوت کنم یا میمیرم زیر دست این آدم، یا اینکه توی یکی از این دفعاتی که داره به من آسیب میرسونه من یه بلایی سرش میارم، بهتره که بذارم برم. و این کار رو هم میکنه. یه روز یواشکی فرار میکنه، برای همیشه میره و دیگه هرگز کسی ویجایا رو توی اون شهر نمیبینه. شانکار حتی چند تا آدم میفرسته دنبالش که توی شهرهای دیگه برن بگردن، ولی خب نمیتونن اثری ازش پیدا کنن. بعد از چند وقت شانکار دوباره یه چیز جدید به ما نشون میده. شروع میکنه به دزدیدن روسبی ها از کاباره ها و حالا لوکیشن های دیگه. این روسبی ها داشتن برای افراد دیگه ای کار میکردن. به عنوان راننده ریکشا میرفت سراغشون، مثلا میگفت که میخوای این مسیر تا این مسیر دیگه برسونمت، و بعد میدزدیدشون. میدزدید میآورد حالا توی یکی از لوکیشن های خودش، یا برای انجام سکس های خشن و رفتار بیمارگونه اینا رو میداد به یه سری از مشتریاش، یا اینکه خودش رفتار خشن رو روی این زنها انجام میداد. به اصطلاح میشه گفت خونه های امنش بود و این زنها رو به هر کاری مجبور میکرد. بعضی وقتا سکس های خیلی عجیب و غریب، همیشه خشونت توی این سکس ها بود. در واقع من نباید بگم سکس، باید بگم تجاوزهای خیلی خشن. اگر هم هر کدوم از این روسبی ها تلاش داشتن که فرار کنن یا یه فرمانی از سمت این آدم رو انجام ندن، انقدر کتک میخوردن که علنا مرگ رو جلوی چشمشون میدیدن. این رو هم در نظر بگیرید. بعد از اینکه این زنا آزاد میشدن و دیگه میتونستن برن سراغ کار خودشون، سراغ زندگیشون، نمیتونستن برن اداره پلیس، به همون دلیلی که ما میدونیم در کیس های جنایی اولین چیز پلیس میخواد خود این آدم رو متهم کنه که تو بی خود کردی، به عنوان یک روسبی داری کار میکنی، تو خودت هم مجرمی. پس خشونت رو تحمل میکردن، ساکت میشدن و هیچی نمیگفتن. نکته ناراحت کننده اینه فقط شانکار نبود این وسط که از این دزدی کردن ها، آدم دزدی ها و تجاوز ها لذت می برد. اون مشتری هایی داشت که حاضر بودن بهش پول بدن تا بره و این روسبی ها رو بدزده بیاره، اینا یه سری حالا همچین کارهایی باهاشون انجام بدن. و این مشتری ها همشون جزو سیاستمدارها بودن. پولای خیلی زیادی به شانکار میدادن تا بره یک دختر رو بیاره، اینا هر رفتار مریضی که دارن روی این زنا انجام بدن
و چون پای یک سیاستمدار وسط بود، شانکار بهشون قول داده بود که از شر این زنها خلاص شه. این به این معنی بود که دیگه نمیتونست ولشون کنه که برن واسه خودشون تو خیابون و به ادامه زندگیشون برسن. ریسکش بالا بود. ممکن بود 1% یه دونه از این زنها بزنه به کلش و بره به پلیس اطلاع بده یا بره با یه روزنامه‌ای صحبت کنه، بره تو شهر این خبر رو پخش کنه، حتی با وجود اینکه خودش رو هم مجرم بدونن به عنوان یک روسبی. واسه همین تصمیم گرفت که چنین دخترایی رو وقتی میدوزه میده به این سیاستمدارا برای چنین حالا سکس ها یا کارهای خشن، بعدش خلاص شه از شرشون، بکشتشون. فقط با کشتن این زنها بود که میتونه ساکت نگهشون داره برای همیشه. علیرغم اینکه این آدم شب و روز یک متجاوز خونسرد بود، آدم دزدی میکرد و داشت تک و توک بعضی ها رو هم به قتل میرسوند، اما همونجوری که گفتم احترام همسر و همسایه ها رو هم برای خودش داشت. این دوگانگی توی شخصیتش شانکار رو به یک چهره عجیبی تبدیل کرده. یک قاتلی که از نظر جسمی اجتماعی خیلی محبوب، خیلی معمولیه، اما ابعاد دارکی داره که هیچ کس از اون همه دارک بودنش خبر نداره. خوش کلامه، خوشپوشه، به بقیه کمک میکنه، اما هیچ کس نمیدونه که یک وحشی به تمام معناه و در قالب در واقع شهوت و هرزگی داره کلی جنایت انجام میده. ما الان رسیدیم به اواسط دهه 80. بعد از اینکه سومین همسرش فرار کرد و رفت، شانکار خیلی عصبانی بود و اصلا نمیتونست به یک زن دیگه اعتماد کنه برای اینکه به عنوان مثلا همسر حالا 4مش قبولش کنه. بالاخره این حس و حال رو میتونه باش کنار بیاد، بذاره کنار و یک ازدواج 4می هم میکنه سال 1987. اسم 4مین همسرش مادو بود، اما چیزی نگذشته بود از این ازدواج 4مش با یک زنی آشنا میشه، یک دل نه صد دل علاقه پیدا میکنه به این زن به اسم لالیتا. لالیتا یک روسبی بسیار خوش‌اندام بود، لاغر بود. اون زمان اکثر روسبی‌ها هیکل‌های یک مقدار درشتری داشتن. لالیتا خیلی خوش هیکل بود، خیلی زیبا بود اینجوری که میگن در اون زمان، و خیلی خلاصه بخوام بگم کشته مرده زیاد داشت. توی هر کاباره نمیرفت کار کنه، هر مشتری رو قبول نمی‌کرد و حالا یک چیزهایی راجع به شانکار به گوشش خورده بود که یک کسی هست دلال، خیلی هم بیزینسش خوبه، مشتریای خفنی میرن باش کار میکنن. خب بعدش نمیومد بیاد و با این شانکار نام آشنا شه. این کارو هم میکنه، میاد با شانکار آشنا میشه، بهش پیشنهاد همکاری میده. حالا نمیدونم شانکار به اون میده یا اون به این، به هر حال تصمیم میگیرن که با هم کار کنن. و خب از اونجایی که خیلی زن زیبایی بود، شانکار تصمیم میگیره در کنار اون حس حسادته به اصطلاح میاد سراغش که نه تو با هر کسی حق نداری بری سکس بکنی و باید کنار من هم باشی و من دوست دارم تو بعداً همسر من هم بشی و همچین حرفایی. از طرف هم نمیتونست کامل برای خودش نگه داره، چون میدونست که مشتریای زیادی میتونه این زن جذب کنه. اوایل همه چیز خوب بود بین این دو نفر. بعد از گذشت چند هفته طبیعتاً شانکار اون بعد عوضی بودنش رو نشون میده، اون بعد خشنش رو که دوست داره خیلی خشونت به رو زنها نشون بده، آسیب جسمی و جنسی بهشون برسونه. اینا همه رو به لالیتا نشون میده و خب لالیتا هم مثل خیلی از زنهای دیگه دوست نداشت در کنار همچین آدمی بمونه. اتفاقاً لالیتا بعد از چند وقت به یکی از زیر دستای همون حالا نوچه های شانکار علاقه پیدا میکنه. یعنی قشنگ فیلم هندی میشه اینجاهاش و با هم فرار میکنن. این دوتا با هم فرار میکنن. شانکار بود که از شدت عصبانیت نمیتونست حتی نفس بکشه، خیلی عصبانی بود. تمام نیروهاش رو، کسایی که زیر دستش کار میکنن رو میذاره و میگه باید این دو نفر رو پیدا کنین، مخصوصا لالیتا رو. بعد از چند روز متاسفانه لالیتا رو میتونن گیر بندازن و بیارن پیش شانکار. بعد از کلی کتک زدن لالیتا، قبل از اینکه جونش رو از دست بده بر اساس این کتک ها، هنوز تا زنده هست، ازش میپرسه که تو برای چی فرار کردی؟ من میخوام دلیل اینو بدونم. لالیتا بهش میگه که
من فرار کردم به خاطر اینکه اون آدم رو دوست داشتم، اون کسی که زیر دست تو هم ما علاقه داشتم. این حرف خیلی برای شانکار سنگین بود. ببینید شانکار از این عصبانی نشده بود که چرا این آدم از چنگ من فرار کرده. از این عصبانی شده بود که چرا این زن زیر دست منو به من ترجیح داده. این خیلی عصبانیش کرده بود. باز هم برمیگردیم به اون حس قدرت طلبی که توی این آدم وجود داره. میگه فقط منم که باید همه چیز رو تعیین کنم، منم که بهترینم، نباید کس دیگر رو به من ترجیح بدید، من کسیم که همیشه باید شماها به بقیه ترجیح بدید. این جوابو که میشنوه نمیتونه خشمش رو کنترل کنه و حمله میکنه به لالیتا. دستشو میذاره دور گردنش، با تمام نیرو فشار میده و لالیتا رو خفه میکنه. یکی از این نوچه‌هاش اسمش موهان بود، از نوچه‌های فیوریتش بود. بهش میگه که حال بدنش رو چیکار کنیم؟ بدن لالیتا رو چیکار کنیم؟ و موهان میگه خب طبیعتاً باید یه جا گم و گورش کنیم، از شر جسد خلاص شیم. پیشنهادش هم این بود که ببریم نزدیک یکی از مشروب فروشیات دفن کنیم. این رو هم بهتون بگم دیگه توی این سالها، توی اواخر دهه 80 فروش مشروب باز آزاد شده بود. برای همین شانکار هم یه دکه کوچیک زده بود که توش مشروب و چه میدونم پان و سیگار و اینجور چیزا میفروخت. جواهرات، طلاها و چیزهای قیمتی که لالیتا داشت رو برای خودش برمیداره و جسد رو میبرن که یه جا دفن کنن. البته میگم این مشروب فروشی که داشت مشروب فروشی قانونی نبود، یه جای مخفی بود، یه دکه مانند، انباری مانندی رو درست کرده بود که همونجا حالا هم مشروب رو می آورد برای لوکیشن هایی که سکس ورکرها کار میکنن، مثلا به مشتری ها مشروب بده، همین که خب اگرم کسی میخواست بهش میفروختی همچین لوکیشن. جسد لالیتا رو میبرن اونجا و تصمیم میگیرن که بین جاده و اون دکه مانند، انباری مانندی که هست خاک کنن. اما متاسفانه قرار نبود یک خاک کردن ساده باشه. جسد لالیتا رو تیکه تیکه میکنن با هم و با باقی لباسا دفنش میکنن. شانکار الان توی موقعیتی بود که خیلی هم واسه خودش دشمن درست کرده بود. خب یه سری از این روسپیایی که میرفت میدزدید برای یکی دیگه کار میکردن دیگه. طرف تک و توک میشنید که این آدم داره روسپی‌های ما رو به اصطلاح میدزده. خب خیلی دشمن تراشی داشت برای خودش میکرد، ولی اصلا اهمیت نمیداد. انگار این مشروبه که مدام میخورد قدرت تحلیل رو براش از بین برده بود. نگاه نمیکرد به این که خب الان من دارم اینا رو میدزدم، اصلا سوای این که حالا این کار در کل در اصل درست هست یا نه، داره به بیزینس من آسیب میرسونه. اینا بالاخره خب میان سراغ من. از اون طرف درسته که لالیتا رو پیدا کرده بود، اون زیر دستش که باش فرار کرده بود و هنوز پیدا نکرده بود دیگه. باز یه سری آدم میفرسته که اون رو هم پیدا کنن و پیدا میکنن، میارن پیش شانکار و انقدر از دست این آدم عصبانی بود که در جا میبرتش روی پشت بوم. بعد از اینکه کلی کتکش میزنه، حالا کلی بد و بیرا بهش میگه که تو به چه حقی تو زیر من کار میکنی، زیر دست منی و با یکی از زنای من فرار کردی و این حرفا، زنده زنده این آدم رو میسوزونه. مردم شهر علنا داشتن صدای فریاد این شخص رو میشنیدن روی پشت بوم که زنده زنده آتیش گرفته، داره میسوزه، داره فریاد میزنه. بوی بدن سوخته تو کل شهر پیچیده بود، اما هیچ کسی چی نمیگفت. هیچ کس جرئت نداشت چیزی بگه. به نظر من اینجا پایان انسانیت در شانکار بود. به نظر من داشتم من کیس رو بررسی میکردم، یعنی تا اینجا خیلی جنایت ها از خودش نشون داده، ولی این که یک آدم رو ببری رو پشت بوم و زنده زنده بسوزونیش، در حالی که اون آدم داره تو کل شهر فریاد میزنه، صداش داره میپیچه، بوی سوخته شدنش داره میپیچه، پخش شده و حتی نخوای ذره‌ای بترسی از اینکه نکنه یکی بیاد سراغ من، نکنه پلیس بیاد سراغ من، اصلاً هیچی. اینجا همون جاییه که انسانیت تو این آدم دیگه کلا نابود شد. یعنی از اینجا به بعد هم شاهد، بازم میگم از نظر من
بر اساس چیزایی که دارم تو زندگیش میبینم، وارد کلا یک انسان خیلی خیلی عجیبتر، رفتارهای خیلی خشنتر رو ما میخوایم از این آدم ببینیم. درسته که همسایه ها نمیتونستن کاری بکنن، در واقع جرأت نداشتن، اما خبر این جنایت های شانکار همه جا پیچیده بود و سوای اون باوری که اول پرونده بهتون گفتم داشتن که این آدم یک شیطانی رفته درونش و این حرف ها، این باور رو پیدا کرده بودن که کم کم سراغ هر زنی که توی زندگی ما هستن این آدم میاد. در واقع شانکار داشت فقط این آسیب ها رو به روسپی ها میزد و افرادی که توی حالا محیط کاریش هستن، ولی خب مردم خیلی ترسیده بودن. جالب اینجاست که حتی پلیس هم شنیده بود که شانکار داره یه همچین جنایاتی انجام میده، اما از اونجایی که یه سری لاچولود خیلی دور برش زیاد بود یا برخی از مشتری هایی که پای ثابت شانکار بودن همین نیروهای پلیس بودن، ترجیح میدادن سکوت کنن. حالا دیگه کار شانکار این شده بود که یا اجساد رو ببره یه جا دفن کنه یا آتیششون بزنه و اون بخش هایی که نمیسوخت از آتیش زدن باقی میموند رو میبرد توی یک ملافه‌ای، پارچه چیزی میپیچید میبرد مینداخت تو آبهای کنار و اطراف. هر وقت نصف شب یه آتیش بزرگ اون اطراف روشن میشد و بوی بد سوختن جسد پخش میشد، مردم از ترس نفسشون بند میومد. میدونستن که این بوی مرگ یکی دیگه است. این رو هم بگم گاهی اوقات اجساد رو تیکه تیکه میکرد و توی دیوار بعضی از خونه های متروکه پنهانشون میکرد. یادتون هست دیگه گفتم این وسط شانکار داشت برای خودش خیلی هم دشمن تراشی میکرد. حالا سوای دزدیدن خیلی از اون روسپی ها، با خیلی از افراد دیگه بحث میکرد اون وسط، افرادی که همسنف خودش بودن و یه ذره کلکل هم داشتن. فارغ از این که نگاه کنه خب من این همه جنایت انجام دادم، خیلی سعی نکنم اطرافیانم رو تحریک کنم، همیشه نمیتونم شرایط رو به نفع خودم نگه دارم. اصلا این دیدگاه ها رو نداشت. هر جا که احساس میکرد باید یک کسی رو خفه کنه، یک کسی رو از بین ببره، میرفت و این کار رو انجام میداد، میکشتش. حالا اون شخص میتونست یک روسپی باشه، میتونست یکی از زیر دستاش باشه یا یکی از رقباش. همین رفتارش هم میشه به اصطلاح همون میخ نهایی که به تابوت خودش میکوبه. چند وقت بعد 3 مرد اعلام مفقودی 3 مرد رو میکنن به پلیس. این 3 مرد جزو کسایی بودن که اومده بودن به یکی از خونه های شانکار برای داشتن سکس با چند تا سکس ورکر و دیگه خبری ازشون نبود، ناپدید شده بودن. اولین کاری که پلیس میکنه تحقیقاتش رو شروع میکنه که ببینه این 3 نفر کجا رفته بودن. خب میفهمه آخرین لوکیشن یکی از این خونه های شانکار بود. از طرفی خیلی دوست نداشتن با شانکار دهن به دهن بشن. یه سری از نیروهای پلیس خیلی مخالفت میکردن که ول کن، مثلا این آدم داره به ما حال میده، ما هم بهش حال بدیم، به ما چه که داره چی کار میکنه. در واقع به خاطر این حال دادن نبود، از ترس برملا شدن رازهای کثیف خودشون بود. از طرف دیگه افرادی بودن که داشتن به نیروی پلیس فشار می آوردن یا حالا از نظر مالی پیشنهاد رشوه میدادن که با این شانکار رو دستگیر کنید. فراموش نکنیم دیگه توی اون کار کاسبی که راه انداخته بود و خرید و فروش سکس، حالا سوای مشروب، خرید و فروش سکس خیلی اسم در کرده بود و رقیب سرسختی برای همه بود. خب خیلی ها بعدشون نمیومد که این آدم اصلا کار کاسبیش کلا به هم بخوره. میرن باهاش بازجویی میکنن ولی اون انکار میکنه، میگه نه اصلا همچین آدم هایی این 3 نفر اصلا نیومدن تو لوکیشن های من مطمئنم. خب پلیس میدید که خود شانکار اعتراف بکن نیست و اصلا کلا داره هاشا میکنه، میگه نه همچین کسایی اصلا نیومدن اینجا. خب مدرک دیگه‌ای هم که نداشت، فقط یه سری حرف از این ور اون ور شنیده بود که این 3 نفر آخرین بار رفتن توی یکی از لوکیشن‌های شانکار. بر اساس این موضوع نمیتونست بره جلو و حالا شانکار رو دستگیر کنه. میگه چیکار کنیم؟ بذار نفوذ کنیم به افرادی که زیر دستش دارن کار میکنن. میرن سراغ کی؟ سراغ همون بابو، یکی از کسایی که گفتیم جزو نوچاش حساب میشدن. این بابو یکی از آدم‌های مورد اعتمادش بود دیگه، با هم قتلم انجام داده بودن، اجساد رو دفن کرده بودن. خیلی شانکار به این بابو اعتماد داشت
خیلی از رازهای شانکار رو میدونست و تو خیلی از قتل‌ها مجبور شده بود به شانکار کمک کنه. پس این به این معناست که اطلاعات زیادی هم داره و میتونه در اختیار پلیس قرار بده. باز من اینجا خیلی تحقیق کردم که متوجه شم چطوری میشه که بابو تصمیم میگیره با پلیس همکاری کنه، چون معمولا این افراد خیلی وفادارن به اون شخصی که دارن براش کار میکنن و حالا خیلی بحث وفاداریه نیست، بیشتر میشه گفت میترسن از اون رئیسشون. خب این موضوع در رابطه با بابا هم بود، با توجه به خصوصیات اخلاقی که از شانکار میدونیم، یک آدم زورگوی قلدره که میزنه میکشه ناپدید میکنه همه رو. طبیعتا بابا ازش میترسید. اما چی میشه که با پلیس همکاری میکنه؟ هیچ جا این موضوع رو ننوشته بودن. حالا دو تا حالت داره، یا اینکه این اواخر خیلی از رفتار شانکار ترسیده بود و پیش خودش فکر میکرد دیر یا زود شانکار سراغ منم میاد، یکی از کسایی که میکشه احتمالش هست من باشم. یا حالت دوم این که پلیس بهش یه رشوه خوبی داده بود، مثلا گفته بود تو همکاری کن، ما یه پول توپلی بهت میدیم، اتهاماتو از رود برمیداریم، حتی اگر با این آدم همکاری داشتی. به نظر من از این دو حالت خارج نیست. در هر صورت بابو به پلیس اعتراف میکنه که به همراه آتو شانکار این 3 نفری که گم شدن رو کشتن. پلیس بهش میگه تو چطوری میتونی به ما ثابت کنی که اینا مردن؟ میگه من جای جسدشون رو میدونم، خودمون دفنشون کردیم. پلیس به همراه بابو میرن به اون لوکیشن. یک حالت خونه خرابه‌ای بود، خونه متروکه بود. بابا پلیسا رو میبره اونجا و در کمال تعجب یه لوکیشنی رو بهشون نشون میده، میگه اینجا اینا خاک شدن. پلیس شروع میکنه به کندن زمین و طولی نمیکشه که به 3 تا جسد میرسه. این اجساد خیلی وضعیتشون خراب بود، داشتن کاملا تجزیه میشدن. پلیس اینجا یه کاری میکنه، با خودش فکر میکنه که خب اگه این آدم 3 تا جسد اومده اینجا دفن کرده، شاید اجساد دیگه ای رو هم اینجا دفن کرده باشه، چون خیلی لوکیشن پرتیه و به ذهن هیچ کس نمیرسه بیاد اینجا رو بگرده. حتی اگر بوی اجساد هم بلند شه، انقدر دور هست از محل زندگی بقیه، کسی متوجه این بوی بد هم نمیشه. شروع میکنن بیشتر گشتن و داخل یه سری از دیوارهای اون خونه میبینن که انگار این دیواره یه چیزی اومده روش نبوده، انگار یه تغییراتی توش به وجود اومده. اون دیوار رو میکنن و میبینن بله 4 تا جسد دیگه هم توی اون خونه وجود داره. خب پیدا کردن 7 تا جسد توی یک روز در حالی که هیچ کس انتظارش رو نداشت، شوک واقعا بزرگی برای پلیس بود. بعد از صحبت‌های بیشتر با بابو میفهمن که فقط همین 7 تا جسد نبوده. یه تعداد زیادی از افرادی که انسان‌هایی که شانکار به قتل رسونده رو سوزونده و اجسادشون رو، حالا مابقی جسد رو در واقع ول کرده تو رودخونه. اینا رو دیگه نمیتونن پیدا کنن. یه تیکه از بدنی که شاید ماه‌ها پیش، سال‌های پیش رها شده توی یک رودخونه‌ای یا فقط خاکستر ازش مونده، چطوری میتونه اون هم توی اون سالا به پلیس چیزی رو ثابت کنه؟ الان پلیس دستش پر از مدرک بود، پس شروع میکنه به تحقیقات گسترده کردن. یک عالمه نیروی پلیس میاره روی این کیس و پرونده میره دست آدم‌های بالا رتبه تر، افرادی که توی کثافتکاری‌های شانکار دخیل نبودن، دلیلی هم نداشت که بخوان از شانکار طرفداری کنن و انقدر رتبه‌هاشون بالاتر بود که شانکار نمیتونست با یه مقدار پول و اینا بخرتشون. اون پوزیشنی که داشتن براشون خیلی بالاتر بود تا پول دریافت کردن از شانکار. اواسط سال 88 11 نفر از زیردست‌های شانکار رو دستگیر میکنن، همون نوچه ها و کارکناش، و میرن سراغ خودش. پرونده رسیده بود دست فرماندار ارشد کل اون ایالت تامیل نادو و واقعا جای هیچ دیگه حالا رشوه دادن و شوخی نبود. خیلی پیگیر بود، خیلی جدی بود روی این پرونده و اصرار داشت که هر چه زودتر هر تعداد نیروی پلیسی که لازمه باید روی این کیس بذارید و این جنایتکار رو دستگیر کنیم. اون 11 نفر رو که بهتون گفتم به خاطر شریک جرم بودن با شانکار دستگیر کردن. به غیر از اونا رفتن سراغ تمام زنهایی که برای شانکار کار میکردن توی لوکیشن های مختلفش و حتی زنایی که
به صورت دائم برای شانکار کار نمی‌کردن، اما هر از گاهی اومده بودن و حالا مثلا یک همکاری با شانکار انجام داده بودن. تمام این زنها رو مورد بازجویی قرار میدن، هر اطلاعاتی که میتونستن از اینا میکشن بیرون. یک گروه بزرگی از پلیسا هم میرن خونه شانکار، شروع میکنن کل خونه‌ش رو به هم ریختن، گشتن و در کمال تعجب یه دفترچه خاطره پیدا میکنن. توی چند تا از کیس‌های قبلی ما یه سری قاتل رو با هم بررسی کردیم که اینا مثل شانکار دفترچه خاطره داشتن. توی دفترچه خاطراتشون قتل‌هاشون رو نوشته بودن و من دیدم حدوداً 30-40 تا کامنت گذاشتین، حالا تا جایی که من چشم خورد و همتون پرسیده بودین که چرا آخه یک نفر به عنوان قاتل باید جنایت‌هاش رو یه جا بنویسه و براتون عجیب بود. راجع به این یک توضیح کوچیکی بدم، چون بار چندم ما داریم یک کیسی رو کاور می‌کنیم با هم که قاتلش میاد و توی دفترچه خاطرات جنایت‌هاش رو می‌نویسه. اینو من بهتون توضیح بدم. همتون در رابطه با یادگاری جمع کردن خیلی از قاتل‌های زنجیره‌ای قطعاً شنیدید و اگر فن کرایم باشید راجبش اطلاعات دارید. اگر ندارید، من توی قسمت پست های چنل یوتیوب 2 تا پست گذاشتم. یکیش از شماها پرسیدم که به نظرتون چی میشه که قاتل های سریالی غنیمت جمع میکنن، یادگاری جمع میکنن، که کامنت های خیلی جالبی دوستان گذاشتن. دعوتتون میکنم برید بخونید بعد از این کیس اون پست رو. و توی پست بعدیش من براتون به صورت چند خط خیلی خلاصه چند تا نکته رو نوشتم از کتاب و مقاله‌ای که من چند هفته پیش خونده بودم، اونجا واسهتون گذاشتم. یه توضیح خیلی مختصری بدم، یعنی برید اون پست‌ها رو بخونید، حالا ربطی به این توضیحات من نداره. ببینید، قاتلای سریالی میل دارن، دوست دارن که یادگاری جمع کنن، که باز اشاره میکنم توی اون پست من دلایل کاملش رو بهتون گفتم، الان دوباره اینا رو ریپیت نمیکنم، برید بخونید. اما چرا یکی از چیزهایی که انتخاب میکنن دفترچه خاطراته؟ بنا به خیلی دلایل. مثلا خیلی از قاتل‌ها شرایط این رو ندارن که بتونن اجساد رو برای خودشون نگه دارن یا قسمتی از یک جسد رو برای خودشون نگه دارن. ما خیلی از قاتلین رو دیدیم که انگشت مقتولینشون رو نگه می‌دارن، پوست صورتشون رو نگه می‌دارن، تار مو نگه می‌دارن، خیلی چیزای مختلف. یا بعضی از قاتلا هستن که کلاً جسد رو نگه می‌دارن. خب تمام قاتلین چنین شرایطی رو ندارن، به خاطر اون لوکیشنی که زندگی می‌کنن یا حالا شرایط زندگیشون نمیتونن جسد یا قسمتی از اجساد رو برای خودشون نگه دارن. بعضی از قاتلا میان اشیا جمع میکنن، مثلا گردنبند، انگشتر، کیف، کفش، هر چی، لباس زیر مقتولین، وقتی که توی کیس ها تجاوز صورت میگیره. اما باز این کار رو هم تمام قاتلین نمیتونن انجام بدن. خیلی وقتها مقتولینشون هیچ شیئی با خودشون همراه ندارن، یا مثل شانکار کجا میخواد این اشیا رو نگه داره؟ اگه توی محیط کارش نگه داره که خب محیط کاریش پر از مردهای هرزه‌ایه که اومدن و میخوان سکس بخرن، ممکنه خیلی راحت این اشیا رو از شانکار بدزدن و بهش کس هم نمیتونه گله‌ای بکنه. نمیتونه این اشیا رو هم ببره خونش، چون خب زن و بچه‌اش توی اون خونه زندگی میکنن. اما از اون طرف یکی مثل شانکار نیاز داره یک یادگاری داشته باشه از قتل هایی که انجام داده. پس توی چنین شرایطی اینطوری میشه که خیلی از قاتلان میان و توی دفترچه خاطرات مینویسن تعداد قتل هایی که انجام دادن، روش قتلی که انجام دادن. خیلی اوقات دوباره با خوندن این خاطرات حس خوبی بهشون دست میده، خیلی وقتا حتی شاید خود ارضایی کنه، بهشون اون اوج لذت جنسی رو بده. امروزه من توی کیس های جدید ندیدم خیلی قاتلین زنجیره‌ای، البته توی کیس های جدید که خیلی قاتل زنجیره‌ای نداریم حالا، یا تعداد قاتل های زنجیره‌ای کم شده به خاطر پیشرفت تک، یا اینکه اینقدر دارن قشنگ عمل میکنن که هنوز اخبارش به گوش ماها نرسیده. ولی به هر حال من کمتر میبینم این خاطره نویسی و زمان قدیم خیلی بیشتر بود. من خیلی میبینم تو کیسای قدیمی. این توضیحات رو دادم برای اون دوستانی که تو کیسای قبلی سوالا پرسیده بودن، براشون عجیب بود که چی میشه یک قاتلی بیاد قتلاشو بنویسه. عزیزان من، اینا مثل ما که فکر نمیکنن، دیدگاهشون کلا به مسائل فرق میکنه و شاید برای ما غیر قابل درک باشه که بزنی این هم آدم بکشی بعد بنویسیش
ولی به همون روشی که برای ما غیر قابل درکه برای خودشون خیلی هم منطقیه. این دفترچه خاطراتی هم که از شانکار پیدا میکنن تمام جنایاتش داخلش نوشته شده بود توسط خودش، هندرایتینگ خودش بود، به علاوه اینکه اسم خیلی از پلیس هایی که رشوه داده بودن بهش یا ازش خواسته بودن که یه سری مثلا روسبی بیارن، اینا هر جنایتی میخوان رو روسبی انجام بدن، یه پولی میدن و این آدم از شر اون زنها خلاص شد. تمام اینا رو تو دفترچه خاطرات ذکر کرده بود. بعد از ساعتها خوندن این دفترچه خاطرات پلیس میفهمه که شانکار علاقه خیلی زیادی به زنان داشت، دوست داشت که مدام دور و برش پر از زنای مختلف باشه، اما علاقه زیادی هم داشت که خیلی هاشونو بکشه. یکی دیگه از مدارکی که واسه متهم کردن شانکار توی قتلاش استفاده میکنن بر علیه خودش، شانکار عادت داشت اسم دوست دخترها و زنهایی که توی زندگیش میان رو بدنش خالکوبی کنه. بر همین اساس تمام اسامی رو از روی بدنش بر میدارن. تمام این اسامی توی دفترچه خاطراتش هم بودن و بر اساس این اسمها بازجویی میکنن از این زنا. اما متاسفانه برخی از این اسامی نبودن، یعنی اسمشون رو بدن شانکار نوشته شده بود که من توی این تاریخ با فلان زن آشنا شدم، ولی اون زن اصلا نبود، گم شده بود. بازجویی های سفت و سخت برای شانکار شروع میشه. تو همون ساعتهای اولیه شانکار به یه چیزی اعتراف میکنه، میگه که هر بار توی کار من مشکلی پیش می اومد، حالا چه با زنایی که به عنوان روسبی داشتن برای من کار میکردن، چه با مردایی که به عنوان مشتری اومده بودن تا سکس بخرن، یا رقبام یا حتی زیر دستام، هر موقع مشکلی بود من به جای اینکه مشکل رو حل کنم اینا رو میکشتم، چون خب خیلی راحت تر بود و امن‌تر و سیفتر. خب الان پلیس دستش خیلی پره دیگه، درسته، مدرک داره، شاهد داره، اون دفترچه خاطرات خود شانکار هست که اون خودش یک نوع اعترافه و همینطور اعترافات خود شانکار دیگه باید بریم براش دادگاه برگزار کنن. اما دادگاه ها اون زمان توی هند مثل دادگاه هایی که ما الان توی خیلی از کیس ها میبینیم نبود که برن و یه دادگاه بزرگی تشکیل بدن، طرف بگه من بیگناه هم واسهش وکیل بیارن. اصلا اومدن چندین روز با کتک و چک و اینا، چک و لگد، از شانکار بازجویی کردن، یه سری چیزا رو اعتراف کرد، یه سری چیزا رو هم نکرد، تموم شد و رفت. این اعترافات رو بردن برای قاضی. بعد از چند روز قاضی تصمیم گرفت که این آدم باید حکم اعدام بگیره و حکم اعدامش هم صادر شد. و همین خنده‌داری یا کشمشی که دارم بهتون میگم، خنده‌داری از نظر قانونی حقوقی من میگم، وگرنه توی این که این آدم باید حکم حبس ابدی یا اعدام بگیره که خب اصلا شکی نیست، ولی میخوام سیستم دادگاه رو بگم، یعنی واقعا مثل همون فیلم هندیاست دادگاهاشونم. شانکار تجدید نظر میزنه چندین و چند بار، اما خب اصلا قبول نمیکنن، رد میشه. زمانی هم که دستگیر بود همچنان تا حکم اعدامش براش اجرا شه، یعنی ببینید اینطوری نبودش که بفرستنش حالا چند سال توی زندان بگذرونه و بعدش حکم اعدام واسش اجرا شه. قرار بود توی یه دونه از همون سلولا توی بازداشتگاهی باشه تا اینکه حکم اعدامش رو اجرا کنن. یکی از این نگهبانایی که مراقبش بود یه خانم بود، یک پلیس خانم بود. معلوم نمیشه چطوری شانکار این نگهبان رو گول میزنه، حالا بهش نمیدونم چه وعده وعیدی میده، اما موفق میشه که از سلولش فرار کنه. خبر فرارش همه جا میپیچه و خیلی برای نیروی پلیس بد بود. جامعه هم خیلی ترسیده بود. آلردی به خاطر جنایتایی که انجام داده بود مردم شهر واقعا میترسیدن. حالا الان پلیس دستگیر کرده، مردم اومدن یه نفس راحتی بکشن، این آدم فرار کرده. این میشه که باز دوباره پلیس تمام نیروشو میذاره که هر چی زودتر دستگیرش کنه. طولی هم نمیکشه، بعد از چند روز دستگیرش میکنن، نمیتونه خیلی دور بشه.
دستگیرش میکنن، این بار میبرنش به یک زندان فوق امنیتی توی سلول انفرادی که دیگه نتونه راه فرار نداشته باشه، حالا تا حکم اعدامش رو اجرا کنن. این بار به خاطر فراری که کرده بود یه حکم اضافه هم میگیره. 7 سال بهش حکم میدن توی همون زندان فوق امنیتی به خاطر فرار از دست مأمور قانون، فرار از زندان، از اون سلول انفرادیش. و قرار میشه بعد از گذروندن این 7 سال حکم اعدام براش اجرا شه. توی این 7 سالی که شانکار منتظر بود تا روز اعدامش برسه بیکار نمیشینه، تا اونجا که چندین بار که تجدید نظر میزنه مجدد رد میشه. از اون طرف میره با یه سری از خبرنگارا و روزنامه‌نگارا و منابع مختلف صحبت میکنه، شروع میکنه از کودکیش صحبت کردن. میگه که من میخوام داستان زندگیم به گوش همه برسه، همه از داستان زندگی من با خبر باشن و خیلی هم بزرگ نمایی داشت توی این داستانهایی که تعریف میکرد. میخواست خیلی خودش رو از همون ابتدا بدبخت و بیچاره نشون بده و تمام جنایاتی که انجام داده رو بندازه گردن حالا دوران کودکی نوجوانیش. خیلی راجع به این فقر طبقاتی که وجود داره توی هند صحبت میکنه. میگه من اگر توی خانواده بهتری به دنیا میومدم شاید هرگز مسیر زندگیم اینطوری نمیشد. جالبه تو صحبتاش این رو هم ادعا میکرد که من در حال کمک کردن بودم به آدمهای دیگه. میگفت من زنا یا مردایی که نیازمند پول بودن رو میآوردم پیش خودم و بهشون کار میدادم. حالا اینو گوش کنید، اینجاش واقعا خنده داره. اینجای کیس بر اساس اون اعترافاتی که کرد، صحبت‌هایی که با مجله‌ها و روزنامه‌های مختلف انجام داد، خب خیلی نالیده بود که من دوران بچگیم بدبخت بودم و اینجوری اونجوری دیگه. یه عالمه آدم پیدا شده بود توی شهر که باور داشتن این آدم گناه داره، نباید اعدامش کنید. درسته که این همه جنایت انجام داده ولی گناه داره. به گفته خودش خیلی دوران کودکی بیچاره و فقیرانه‌ای داشت و این آدم کمکم کرده به جامعه. یعنی واقعا مثل فیلم هندی این همه جنایت انجام داده و با 4 تا اعترافی که کرده سری نظر مردم، آدم‌های توی جامعه اون زمان عوض شده بود. شماهایی که میگفتین این جن رفته توش، شیطان ظهور کرده توش، نمیدونم خودش دیگه نمیفهمه، از خود بی خود شده، سراغ زن و دخترای ما میاد، اینجوری اونجوری، الان یهو شد دیوونکی و تفلکی و بیچاره. حتی تظاهرات را میندازن براش. ولی خب پلیسا خیلی اهمیت نمیدن به این حرفا. میگن نه، این آدم حتی اگر سخت‌ترین دوران کودکی رو تو کل دنیا داشت باز هم لیاقتش اعدامه. میدونید واقعا هندی‌ها گاهی اوقات فیلم هندی رو زندگی میکنن و بعضی از قشرهاشون هست که به همین سادگی نظرشون روی مسائل تغییر میکنه. شانکار تا آخرین لحظه‌ای که داشت نفس میکشید، تا آخرین نفسش این امید رو داشت که یک سیاستمداری بیاد به نفعش کمکش کنه و نجاتش بده، اما این اتفاق نمیافته. 27 اپریل سال 1995 پناه به دار میافته دور گردن شانکار، سفت میشه. روزی بود که شانکار آخرین نفسهاشو کشید. پرونده آتو شانکار به اتمام رسید. داستان یک راننده ریکشایی که کلاً داستان زندگیش، مسیر زندگیش رفت به سمت جنایات وحشیانه. شانکار هم یکی دیگه از قاتلایی بود که اون تصور غلطی که اکثر جامعه در رابطه با قاتل‌های زنجیره‌ای دارن رو تغییر میده. اینکه ما فکر میکنیم تمام قاتل‌ها یا قاتلین زنجیره‌ای گوشه گیرن، تو خودشونن، زیاد تو جامعه نمیان، کسی دوستشون نداره، معمولاً همیشه درست نیست. شانکار خیلی آدمو دوستش داشتن، خیلی کمک میکرد، مدرسه ساخته بود، افرادی که دور و برش بودن خیلی بهش علاقه داشتن و حمایتش میکردن. تو قتلا، تو پنهان کردن اجساد بهش کمک میکردن. سر و وضعش خیلی خوب بود، همسر مهربونی بود برای زنش، پدر دوست داشتنی بود برای بچه‌هاش، اما در عین حال یک قاتل خونسرد بود. فیلم‌های زیادی در رابطه با این شخصیت درست کردن. اتفاقا یه سریال همین اواخر ازش ساختن. من هیچ کدومو ندیدم ولی وقتی داشتم راجع به این پرونده سرچ می‌کردم
متوجه شدم که خب خیلی ازش فیلم ساختن و یه سریال هم که جدیدن. کتاب هم راجع به این آدم خیلی زیاد نوشتن، حتی توی آمازون خیلی راحت در دسترسه. ببینید از اونجایی که سینمای بالیوود واقعا فعاله و خب یه همچین کاراکتری هم یه همچین قاتل زنجیره‌ای هم توی هند بوده، خب فیلم خیلی ازش زیاد ساخته شده. یعنی شما همین اسم گوری شانکار یا آتو شانکار رو اگر سرچ کنید یک عالمه فیلم ازش میبینید. اکثر این فیلم‌ها قدیمیه، بازم میگم من ندیدمشون، ولی اینجوری که داشتم ریویو ها رو میخوندم مثل اینکه تو بعضی از این فیلم ها خیلی از این آدم قهرمان ساختن و شخصیت هیرو بهش دادن. بالاخره سینمای بالیووده دیگه. ویدیومون به پایان رسید. دلم براتون تنگ میشه تا ویدیوی بعدی. اگر تا همینجا هنوز همراهید و فراموش کردید لایک کنید، خوشحال میشم که لایک رو بزنید و یادتون باشه دیگه بعد از اتمام ویدیو ما میایم توی بخش کامنت و با هم صحبت میکنیم در رابطه با پرونده. دوست دارم برای من بنویسید که چه بخش‌هایی از این پرونده براتون جالب بود. اصلا آیا تا به حال اسم این قاتل زنجیره‌ای رو توی قاتل‌های هندی شنیده بودید یا نه؟ یا اینکه فکر میکنید تعداد قتل هایی که شانکار انجام داده میتونست بیشتر باشه؟ خب گفتیم پلیس 7 تا جسد پیدا کرد. جسد یکی از همسراش رو هم که تیکه تیکه کرده بود اون رو هم، یعنی بابت 8 تا قتل تونستن دستگیرش کنن. اما توی دفترچه خاطراتش چیزهای بیشتری نوشته بود. فقط مشکل اینجا بود که براشون جسدی وجود نداشت. نظر شما چیه؟ فکر میکنید واقعا درست نوشته یا فقط خیالاتش رو نوشته همین 8 تا قتل رو انجام داده؟ بی‌صبرانه میخوام بیام تو بخش کامنت سکشن نظراتتون رو بخونم. مراقب خودتون باشید. دوست دارم توی ویدیوی بعدی صحیح و سالم و سرحال ببینمتون. بدرود.